سلام دوستان نازنین، فکت هستم و در این ویدیو با یک مطلب دیگر در کنار شما هستم. امیدوارم در صورت مفید بودن مطالب ویدیوهای من را با دوستان خود به اشتراک بگذارید. لطفاً سابسکرایب را فراموش نکنید و با بیان نظرات خود من را در مسیر حقیقت جویی همراهی بفرمایید. نظریه زمین تخت. باید بدانیم که این تصور مدرن در واقع زیاد هم مدرن نیست. چند قرن پیش تقریبا تمام جمعیت دنیا اعتقاد داشتند که زمین تخت است و در این مورد هم شک و شبهه‌ای وجود نداشت. بعضی از آن باورها آنچنان عجیب و غریب بودند که باورشان فقط برای مردمان همان قبایل آسان بود. به طور مثال مردم هند عقیده داشتند که زمین بر دوش فیل‌های عظیم و جثه‌ای است و همان فیل‌های بزرگ خودشان بر روی یک لاک‌پشت غول‌پیکر بزرگتری سوار هستند. تمدن مصر و بین النهرین جهان را به عنوان دیسک شناوری در اقیانوس به تصویر کشیده است. بنی اسرائیلی ها نیز زمین را به عنوان دیسک شناور بر روی آب با محوطه قوسی بالای آن که زمین را از آسمان ها جدا می‌کرد تصور می‌کردند. آسمان گنبدی شکلی که خورشید، ماه، سیارات و ستارگان در آن بودند. اروپایی‌های قرون وسطی نیز عموما فکر می‌کردند زمین تخت است. بعدها یک ایده زمین کروی در فلسفه یونان توسط فیثاغورس مطرح شد. افلاطون در مورد زمین کروی نوشت و حدود 330 سال پیش از میلاد دانش آموز سابق او ارسطو شواهدی در مورد شکل کروی زمین با دلایل تجربی ارائه داد. از دلایلی که ارسطو برای کروی بودن زمین بیان کرد میتوان به شکل هلالی ماه در اثر افتادن سایه زمین بر روی ماه اشاره کرد. دانش زمین کروی از آن پس به تدریج شروع به گسترش در سراسر جهان نمود. شرایط به گونه‌ای رقم خورد که علم پیروز مطلق این بحث لقب گرفت و در اواخر قرن 18 و قرن‌های 19 و 20 دیگر کسی در کره زمین به کروی بودن زمین شک نداشت و یا اگر هم داشت جرأت بیان آن را نداشت و به همین دلیل در این مدت طرفداران فرضیه زمین تخت عملاً گوشه‌گیر شدند و در محافل علمی حرفی برای گفتن نداشتند، البته به جز نقشه فلت ارت که توسط ارلاندو فرگوسن در سال 1893 ترسیم شده است. این نقشه با استناد به کتاب مقدس کشیده شده است. مدل فلت ارت یک برداشت باستانی از شکل زمین به شکل دیسک است. ولی در قرن 21 ماجرا کمی پیچیده‌تر شد و بحث کروی بودن زمین با چالش‌های جدیدی مواجه شد و با وجود واقعیت علمی کروی بودن زمین نظریه زمین تخت توسط افرادی دوباره مطرح شده است. موضوع از آن جای جدی می شود که زمین تخت گرایان مدرن آدم‌های بی‌سواد قبایل بدوی نیستند و برای حرف‌هایشان دلایلی دارند که هرچند علمی نیست ولی رد کردن آن نیز به این راحتی هم نیست. شاید به این دلیل که آنها قانع نخواهند شد و همینطور غالب آنها انسان‌های مذهبی هستند که استنادشان به کتاب‌های مقدس و دینی است و اگر نظریه آنها را انکار کنید گاهن به بیخودایی هم متهم می‌شوید. آنها معتقدند که زمین مثل یک دیسک عظیم یا صفحه گرامافون بزرگ است که در مرکز این صفحه دایره شکل قطب شمال قرار دارد و در حلقه انتهایی کناره این دایره کوههای یخی قرار دارند که دور تا دور زمین را احاطه کردند و در واقع این کوههای یخی همان قسمتی از کره زمین هستند که به قطب جنوب معروف است. آنها میگویند که دیواره‌ای از کوههای یخی به طول 50 کیلومتر در حلقه انتهایی زمین وجود دارد و اگر کسی به لبه زمین برسد این کوه‌ها مانع از سقوطش می‌شوند. اگر به آنها بگویید برای این نظریه دلیل بیاورید آنها میگویند قطب جنوب غیر قابل دسترسی است، پس ما نمی‌توانیم لبه مسطح زمین را به شما نشان دهیم، همانطور که شما نمی‌توانید به ما حاشیه فضا را نشان دهید. در این تئوری آنها معتقدند ماه و خورشید در یک مدار بر روی زمین می‌چرخند. ماه هم مثل یک لامپ میباشد و ذاتاً یک جسم نورانی است که همین دلیلی است که نیاز به نور خورشید برای روشنایی ندارد. در تئوری زمین تخت گرایان قطر خورشید 51 کیلومتر است و در ارتفاع 4828 کیلومتری از زمین قرار دارد. البته ستاره‌ها کمی بالاتر و در ارتفاع 4988 کیلومتری قرار دارند و زمین به وسیله یک گنبد از جنس کریستال احاطه شده است و در پشت این گنبد هم احتمالاً آب وجود دارد. زمین تخت گرایان حتی شب و روز و ماهیت وجود فصل‌ها را هم با همین مشاهدات حسی توجیه می‌کنند. در واقع آنها با مطرح کردن گردش 24 ساعته خورشید بر روی زمین معتقدند که چون خورشید در بالای سطح زمین میچرخد در هر 12 ساعت
یک جای زمین را روشن نگه می‌دارد و در قسمت دیگر تاریک است و این گونه شب و روز به وجود می‌آید و همچنین با این فرض که خورشید در طول سال تغییر مدار می‌دهد و روی مدارهای مختلفی می‌چرخد، لذا زاویه تابش آن در این مدارها عوض می‌شود و بدین صورت فصول مختلف سال به وجود می‌آیند و این گونه تغییر فصل‌ها هم باورپذیر می‌شود. آنها میگویند نظریه زمین کروی یک توطئه است و ناسا و سازمان‌ها و دولت‌ها از آن سود می‌برند. آنها تمام مشاهدات سازمان علوم فضایی ناسا و دیگر دانشمندان نجوم را به کلی رد می‌کنند و با اشاره به ممنوعیت پرواز در فراز قطب جنوب این تئوری را که ناسا نمی‌خواهد انسان‌ها به لبه‌های زمین نزدیک شوند تا از حقیقت مطلع شوند را تقویت می‌کنند. به هر حال سوال‌های زیادی از آنها شده. به طور مثال اگر زمین تخت است چرا هیچ وقت با هیچ ابزاری نمی‌توانیم به لبه آن برسیم و خودمان را به فضا برسانیم؟ اگر زمین تخت است چرا کشتی‌هایی که از دور می‌آیند کم کم پدیدار می‌شوند نه ناگهانی؟ اگر زمین تخت است چرا وقتی به قسمت‌های جنوبی سفر می‌کنیم شکل آسمان بالای سر ما تغییر می‌کند؟ اگر زمین تخت است به وجود آمدن شب و روز را چگونه توجیه می‌کنید؟ اگر زمین تخت است میدان مغناطیسی زمین و ساختارهای داخلی آن را چگونه توجیه می‌کنید؟ اگر زمین تخت است هنگام ماه گرفتگی سایه دایره‌ای شکلی که از زمین بر روی ماه می‌افتد را چگونه توجیه می‌کنید؟ اگر زمین تخت است پس چرا سایر سیارات گرد هستند یا حتی قمرها؟ چرا ماه تخت نیست؟ چرا مشتری یا زحل یا مریخ تخت نیستند؟ و آنها برای هر کدام پاسخهایی را دادند که البته به علت طولانی شدن مطلب از آن می‌گذریم. اما بزرگترین مشکل زمین تخت گرایان برای اثبات فرضیه عجیب و پر از ابهامشان مسئله جاذبه است. اثر جاذبه نکته کلیدی در پذیرش کروی یا تخت بودن زمین است. روی یک کره نیروی جاذبه همه چیز را عمود بر سطح به سمت مرکز کره می‌کشاند، ولی روی یک صفحه با نزدیک شدن به لبه‌ها نیروی جاذبه هم تغییر می‌کند. در مرکز زمین این نیرو کاملا عمودی است، ولی با دور شدن وسط صفحه کشش از حالت عادی خارج و زاویه دار می شود. خب با این وضعیت بازی‌های ورزشی حالت مسخره‌ای پیدا می‌کنند. به طور مثال یک بازیکن بیسبال وقتی توپی را به سمت بالا پرتاب می‌کنند، توپ به سمت عقب برمیگردد و پشت سر بازیکن فرود می‌آید. اما مشکل جاذبه زمین تخت فقط مختص به پرتاب توپ نمی‌شود، بلکه قضیه بسیار مهمتر است. جاذبه روی رشد گیاهان در زمین تاثیر می‌گذارد. گیاهان برخلاف جهت جاذبه رشد می‌کنند که در اصطلاح زمین‌گرایی منفی نام دارد. خب با فرض عمود نبودن نیروی گرانش هرچند وسط زمین به سمت کنارها می‌رویم زاویه رویش درختان و گیاهان بیشتر می‌شود و در انتها تقریبا موازی سطح زمین می‌شود. در واقع هرچه به سمت لبه‌های زمین حرکت می‌کنیم به خاطر همین نیروی جاذبه مایل حس بالا رفتن از یک دیوار با شیب تند به ما دست می‌دهد که در انتهای لبه‌ها این نیرو به صورت عمودی در می‌آید و عملاً صعود به لبه زمین غیر ممکن می‌شود. اما نکته دیگر این است که اگر تصور کنیم که زمین مسطح است و جاذبه هم با همان شکل مایل در لبه‌ها وجود دارد، کناره‌های زمین به جای اینکه کوه‌های یخ‌زده پر از برف و یخ باشد، باید بیابان‌های خشک و بی آب و علفی باشد که حتی یک قطره آب هم در آن یافت نمی‌شود. چرا که جاذبه مرکز زمین آب دریاها را از لبه‌ها به سمت خودش می‌کشد. وسط دریا در مرکز زمین به تدریج بالا می‌آید تا جایی که مرکز زمین شبیه یک شهر زیردریایی خواهد شد. پاسخ آنها به این موضوع جالب است. آنها معتقدند که چیزی به نام گرانش اصلا وجود ندارد و چطور نیروی جاذبه‌ای که انقدر قوی است و می‌تواند میلیاردها متر مکعب آب اقیانوس‌ها را با وزن میلیاردها کیلوگرم روی زمین نگه دارد و مانع از بالا رفتنش شود، نمی‌تواند از پس یک بالون و یا یک پرنده کوچک برآید. در واقع آنها به کل منکر اصل وجود جاذبه شدند. آنها جاذبه را یک توهم ساخته ذهن بشر می‌دانند و معتقدند که وزن هر جسمی ماهیت ذاتی آن جسم است و اصلا به جاذبه ربطی ندارد. مثلا یک جسم 1 کیلویی وقتی سقوط می‌کند به دلیل همین ماهیت 1 کیلویی خودش هوا را می‌شکافد و سقوط می‌کند. این استدلال یعنی آنها به این موضوع فکر نکردند که چرا یک فرد وقتی از ارتفاع 4 متری میافتد پایش میشکند، ولی وقتی که همان فرد از ارتفاع 20 متری میافتد همه جایش میشکند و میمیرد. البته یک گروه دیگر از زمین تخت گرایان یک تئوری عجیب و غریب دیگر را مطرح میکنند که این جرم ها نیستند
که به سمت زمین کشیده می شود، بلکه این زمین است که با شتاب گرانشی معادل 9 و 8 به سمت بالا حرکت می کند. اما دوستان، همونطور که گفتم بعضی از زمین تخت‌گرایان استنادشان به قسمت‌هایی از کتاب مقدس است که در آن زمین را مرکز جهان معرفی کرده است. حال می‌خواهم به یک مورد تازه اشاره کنم که شاید کمتر با آن آشنا باشید. گروهی جدید که می‌گویند قرار دادن جهان هلیوسنتریک یا همان جهان به مرکزیت خورشید و مدل زمین تخت روبروی یکدیگر فریب بزرگی بوده که در طول تاریخ داده شده تا مردم واقعیت را درباره ژئوسنتریک یا همان جهان به مرکزیت زمین را متوجه نشوند. آنها با استناد به همان اسناد مذهبی زمین تخت‌گرایان میگویند که در کتاب مقدس خورشید را نشان می‌دهد که در یک مدار حرکت می‌کند و زمین را که ثابت است توصیف می‌کند. اما کتاب مقدس همچنین به لایه‌های دایره‌ای هم اشاره می‌کند. لایه‌های کروی جو در اطراف کره زمین و همینطور کره‌های آسمانی و ستارگان که کره زمین را احاطه کردند. آنها میگویند کتاب مقدس کاملا ژئوسنتریک است و هیچ مدل توجیهی برای مدل هلیوسنتریک و زمین تخت وجود ندارد. آنها معتقد هستند که زمین تخت یک مهره از کارت‌های بازی ایلومیناتی است برای پیش بردن اهداف خود. آنها میگویند آنچه که زمین تخت‌گرایان می‌دانند این است که زمین نمی‌تواند در یک مدار به دور خورشید بگردد و آن را هم از کتب دینی برداشتند، اما چرای آن را نمی‌دانند. برای همین این نظریه قرون وسطایی را باور دارند و همینطور آنها نظریه هلیوسنتریک را یک فریب می‌دانند که دشمن باعث شده است که مردم بر اساس آن فلسفه یک خالق را فراموش کنند و شیفته این نظریه بیگ بنگ و تکامل شوند. در مجموع مطالب ارائه شده این گروه بسیار منطقی تر از مطالب و نظریه زمین تخت‌گرایان است. من سعی کردم واقعیت وجودی زمین تخت‌گرایان را و همینطور نظریه ژئوسنتریک را که احتمالاً کمتر گفته شده است را بازگو کنم. اما این رشته سر دراز دارد و مطالب بسیاری برای بیان کردن وجود دارد که در ویدیوهای بعدی درباره آنها توضیح خواهم داد. لطفاً ویدیوهای دیگر من را در کانال یوتیوب من تماشا بفرمایید. سابسکرایب را فراموش نکنید و مطالب من را با دوستان خود به اشتراک بگذارید. سپاس از همراهی شما.